من یه چیزی رو نمیفهمم شهزاد. چند روز دیگه من دارم میرم، ولی نمیدونم هنوز مشکل زن تو چیه. هر وقت دلش بخواد میره خونه یه مادرش. درسته مادرشه، ولی خب باید حواسش به زندگی خودش هم باشه دیگه، نه؟ تو دوباره سرت درد میکنه؟ بله آبجی، تو شرکت بودم شروع شد. قرصم که خوردم. تا وقتی حنا تو زندگی توه سردرداتم خوب نمیشه شهزاد. این دختر زندگی رو برای جهنم کرده. و نمیدونم دیگه زندگی کیا رو تباه کرده. یکیش همین الینا که جلو چشمه. یعنی چی؟ مگه الینا چی شده؟ بسین نامزدی و باهاش به هم زد. چی؟ ولی چرا؟ چی شده؟ مگه اتفاقی افتاده؟ الینا به هم زنگ زد. فقط داشت گریه میکرد. شهزاد هرچی شده معلومه که خیلی بده. اما چرا این اتفاق افتاده؟ اون دوتا که مشکلشون رو حل کرده بودن مگه نه؟ شما چی فکر میکنید؟ به خاطر حنا دیگه. شهزاد این اصلا درست نیست. تو به اسین زنگ بزن و باهاش حرف بزن، همه چی رو بهش بگو. نکنه ما ناخواسته به اونا ظلم کنیم شهزاد. من به اسین زنگ زده بودم ولی جواب زنگامو نداد. نمیدونم حنا بهش چیا گفته که اون مجبور شده این تصمیم بزرگ رو بگیره. حتی به منم گوش نمیده. من خودم میرم ببینمش. اینجور حرفا رو نمیشه پشت گوشی زد. فکر کنم که باید بری. بعداً بهتون خبر میدم.